سلام. چرا این ویدیو اینجوری شروع شد و چرا انقدر سرد و بیروحه؟ چرا مثلا مشکی پوشیدم؟ امروز پدر بزرگ من فوت کرد. این ویدیو که قراره ببینین 2 پارته که پارت اولش رو الان دارین نگاه میکنین و پارت بعدیش میشه بعد از این ویدیو که ازتون خواهش میکنم ببینینش حتما. ویدیویی که در ادامه میخواین ببینین یه حالت مثل وداع داره، خداحافظی داره و قلباً اون درستش کردم و میخوام تمام کسایی که الان توی جمعمون نیستن، کنارمون نیستن، تقدیمش کنم. حالا داستان ویدیویی که قراره ببینین چجوریه؟ اینه که من یه شب تا صبح موندم پیشش و یه جوری ازش پرستاری کردم، حواسم بهش بود و دیگه حالا صحبت میکردیم و درد و دل میکردیم، حرف میزدیم، به گوف خند میکردیم حتی. ولی یه چیزی واسه من خیلی بولد بود، خیلی واسم بولد بود و توی مغزم حک شد. من زندگی نکردم. این زندگی نکردن منظورش این بود که از زندگیش لذت نبرد، از فرصتاش استفاده نکرد، از تایمی که داشت، انرژی که داشت استفاده نکرد. و این چیزی که من از شما میخوام که انجام بدین. ازتون میخوام که خوب راجبش فکر کنین اگر که ویدیو رو تا آخر دیدین، چون سوال طرح کردم توش و خوشحال میشم که نظرتون رو بدونم. همین. این حرف من نیست، حرف یه آدم 80 ساله است که الان پیشمون نیست. زندگی کنین، زندگی کنین، زندگی کنین. وقتی که دلتنگ میشم و همراه تنهایی میرم، داغ دلم تازه میشه، زمزمه های دغدغه های خوندنم با تو هم اندازه میشه.